با نام خدای مهربان. سلام، امیدوار هستم همگی خوب و صحت و سلامت هستید. باز با یک صحبت دیگر در خدمت شما خواهیم بود. برنامه نوبتی کتابخانه است و در مهمانی ما قرار دارند حکیم عبدالله راهنما. با برنامه خیلی خوش آمدید. تشکر که دعوت ما را دیگر بار پذیرفتید. بگوید چه حال و احوال دارید و زندگی را چگونه پس سر میکنید؟ سلام به شما، به همه بینندگان. تشکر از اینکه بار دیگر ما را دعوت کردید. امروزها یک زندگی معمولی خوب عادی، سلامتی هم نسبتاً برجا شدگی است. بنابراین آماده یک موسم نوی کار در تیر ماه هستیم. پیش از آنکه که به بحث معرفی یعنی موضوع کتابو بگذاریم، می‌خواستم چند سال اگر شما راضی باشید از شما بکنیم. یکی اینکه شما را در همین وسط اخبار عمومی، شبکه‌های اجتماعی و محفل و دیگر چوربینی‌ها عالم، ادیب، شاعر، نویسنده، سیاستشناس، سیاستمدار، خادم دین و حتی خادم جمعیتی، حتی ایدئولوژی حکومت هم معرفی میکنند. شما در واقع کی هستید و خودتان را کی میدانید؟ تشکر. این یک سوالی بسیار مرکب، بسیار جامعیتیان. خب آدم اگر از روی مقام گیریم، من یک شهروند. از روی اختصاص اگر گیریم که اختصاص من چی است، من همین خیلی شد سرنوشتی من که قریب 14-15 سال دانشجو بودم. من 4 اختصاص دارم. اول مهندسی ساختمان، دوم زبان ادبیات تاجیک فیلولوژیا، سوم دین شناسی، چهارم سیاست شناسی. بنابراین در همین 4 اختصاص اگر صحبت کردم دونه که احوا نیست. یعنی برای مدرک دارید؟ مدرک دانشگاه؟ مدرک دانشگاهی دارن. در سیاست شناسی نامزدی و دکتری کردم. بنابراین همین 4 رشته، البته رشته مهندسی ساختمان قریب فراموش شده است چون که اولین خواندن ما بود، ولی در این 3 رشته دیگر گاه اظهار نظر میکنم، فکرام میگم. مردم از بیرون فکر میکنن که در همه این موضوع گپ میزنن، ولی اگر به دقت گوش کنیم، من معمولا در این 3 موضوع گپ میزنم: یا زبان و ادبیات، یا دین شناسی، یا سیاست شناسی. سیاست هم نه، سیاست شناسی. بنابراین از نظر اختصاص همین است کاری من، ولی از نظر فعالیت من عملی، من اساسا سیاست شناس هستم. اختصاصی من سیاست شناس است. سیاست شناسی کسبی و سیاست شناسی عملی. یک رشته خاص سیاست شناسی است، یعنی تحلیل روندهای زنده جامعه، منطقه، جهان. ولی از بس که متاسفانه در جامعه ما همین علم سیاست شناسی عملی رایج نیست، استقبال نمی‌یابد، درست فهمیده نمی‌شود، ما اساساً ولی به کار ایجادی و به فعالیت جمعیتی و اینا مشغولن. زیرا یک واقعیت مهم است که ما سیاست شناسی دانشگاهی همچون تعلیمی داریم، سیاست شناسی نظریوی تاریخی هم داریم کم و بیش، ولی سیاست شناسی عملی رو گاه از در محیط ما از موقع سیاسی و از فعالیت سیاسی فرق نمیکنه. مثلا اگر شما یک کتاب یا مقاله نویسید درباره فرضاً دولت از نظر افلاطون، دولت از نظر سقراط، دولت از نظر فارابی و خوب قبول میشد، ولی اگر درباره امروز چیزی نویسید، بگذارید تحلیل خالص سیاست شناسی از نظر علم باشد، محیط سیاسی، محیط فکری، این رو همچون موقع سیاسی، همچون موقع گیری سیاسی، همچون فعالیت سیاسی میفهمد. بنابراین حالا من فکر میکنم که همین جامعه ما برای سیاست شناسی تحلیلی زنده چندان آماده نیست. بنابراین قریب کسی به این مشغول نمیشه. یک استاد سهراب شریف بودن، رفتن، همین فضا خالی است، گرچه بسیار لازم است برای روشن شدن مسائل جامعه، از همه چیزی لازم است، ولی چون امروز تقاضا به این نیست، بنابراین شعر میگوییم، ادبیات میگوییم، تاریخ میگوییم. یک وقت نوشتید که الویدو سیاست، با این مضمون داشتید الویدو سیاست، ولی میبینیم که در سیاست موندید، حرف میزنید، برآمد میکنید و فعالیت دارید. اون چی رفتن و این چی موندن است؟ یعنی الویدو سیاست چی معنا داشت که شما در سیاست هستید و بسیار فعال هم هستید؟ چی بود این؟
خب انا ببینید شما هم خیلی فهمیدید من در سیاست نیستم، من فعال سیاسی نیستم، یگان حزب سیاسی، موقع سیاسی، جانب سیاسی نیستم، بلکه من تحلیل روند سیاسی رو گفتم. خب اشتراک دارید که در فضای سیاسی؟ در فضای سیاسی به این معنی که در فضای فکری، جمعیتی، فرهنگی، ارزشی اشتراک داریم، لیکن در مبارزه سیاسی اشتراک نداریم. این یک فرق کلان دارد. بنابراین همون گروه سیاسی هم که سطحش همین قدر است فکر میکنه که یک تحلیل سیاسی این مبارزه سیاسی است. بنابراین این یک طرف. دوم درباره الویدا اگر گیم، الویدا یعنی این میدونید چه است؟ در دوره شوروی وقتی که اگر نفر میمرد نیکرولوگ می نوشتن و در آخرش می نوشتن که الویدا الویدا الویدا. همین حتی در دوره شوروی همین گپی عربی رو الویدا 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 یک نوع خیر خوش خداحافظی هست. ولی الویدا چی بود؟ هم رفتن بود هم آمدن. اینجا اگر مشخصا گیم اول اینکه در اون بالای مقاله الویدا علامت سوال بود که الویدا سیاست یعنی رویم یا نرویم. این یک و علامت سوالش کسی به یاد نمیاره، شما هم نمیبینید. به هر صورت همین چیز مضمونش چی بود؟ مضمونش این بود که در حقیقت من از بعضی حوزه های فعالیتم رفتم در همین 3 سال اخیر. اگر شما همی از سال 2020 نگاه کنید همه گفته ها و نوشته ها و گپای مرا از 3-4 حوزه مشخص بیرون برآمدم. یکم از خدمت دولتی، مثلا خیلی در اوج برای من تقاضا نبوده، ضرورت نبوده است، من دیگه خدمتچی دولتی نیستم. از ینوری 2020 این 3.5 سال شد، چند سال شد. همچون به کار ایجادی و تحلیلی و جمعیتی مشغولم. این یک، یعنی چون که اونجا همچون خدمتچی دولتی به سیاست عملی آدم مربوط هست دیگه. دوم اون چی که من از اون بیرون شدم این تحلیلگری روندی عملی سیاست. مثلا اگر شما مقاله ما رو سال 2010 12 15 در روزنامه ببینید، ما میگفتیم که من انتخابات چه گذشت، سال نو چه سال چه جنب بست شد، کادرها چه خیلن، آینده چه میشد، حکومت به کدام سو میرد، دولت به کدام سو میرد، مثلا حادثه های منطقه چه شدن. چون طوری که در اول گفتم همین سیاست شناسی تحلیلی از مبارزه سیاسی فرق گذاشته نمیشه، ما اینا تقریبا از این حوزه بیرون برآمده. سوم چیزی که من تقریبا اون رو قطع کردم یا که دور شدم این اشتراک در بحث‌های غیر کسبی سیاسی در فضای مجازی، مثلا در فیسبوک و اینترنت و چیزا. یک وقتی بود که این قدر بحثا میگن حالی هم ادامه داره لیکن ما دیگر نیستیم. مثلا چرا از اونجا بیرون شده؟ این به این معنی نیست که من موقع ندارم، به این معنی که در همین فضای مجازی سیاسی ما دیگر بحث سیاسی به معنای سالم وجود ندارد. مبادله فکر، تبادل افکار، مبادله طرح، بحث و بررسی لایحه ها، دیدگاه ها نیست. فقط از دشنام، تحقیر، حقارت، شخصیت همدیگر رو تحلیل کردن، کی با کی خوابیده است، کی با کی خست است، کی با کی چی رابطه دارد. یعنی بحث سیاسی فضای مجازی ما اگر به زبان دقیق گیم از میان پایان رفت. بنابراین یک زیایی در روی چی کار میکند؟ من با کی بحثی این گونگی کنیم؟ بنابراین چون تبادل سیاسی نیست، چون مبادله افکار نیست، من همون را گفتم که الویدا سیاست یعنی مرد سیاست. همچون روندی سالمی بحثی فکری که در نهایت باید به حل مسئله ها رسد، در نهایت باید یک روی حلی رو با وجود بیارد که این ملت، این کشور از این وضع به وضع بهتر گذرد. اون نیست. یعنی اینجا الویدا سیاست یعنی سیاست مرد. بنابراین از او دور شدن لازم است. ولی چی موند؟ ولی میگه چی رفتن و چی موندن. چی موند؟ دو چیز است که من در همون نیروی ذهنی خود رو متمرکز کردم. یکی این که ادبیات، شعر، فرهنگ، چون که این یک بخشی از فعالیت ما بود. دوم این که تاریخ به معنای تاریخ سیاسی ملت،
وگرنه تاریخ خرونولوژی حیات ملت هزاران کتاب هست. تاریخ سیاسی ملت ما بسیار کم آموخته شده است با اون روحیه خودشناسی. یعنی این جای خالی است، اینم لازم است. برای انا شما اگر همه صحبت‌های ما ببینید به این بخش‌ها مربوط است بیشتر. شما خیلی خوب گفته که در بخش فرهنگ و ادبیات و در بخش تاریخ سیاسی کار میکنید و از سیاست، یعنی عملاً از سیاستی که اون از شما کنار رفتید، ولی بعضی صحبت اندیشه شما چالش برانگیز میشود، در فضای مجازی کشیده میشود. مثلا همین حرفتون که گفتید ما 300,000 زیایی داریم و این خیلی یک موضوعی چالش برانگیز شد. آیا در واقع ما 300,000 زیایی داریم و شما روی چی حساب کردید و آیا همین حرف هم خودش سیاسی نیست که اینقدر پخش میشه در شما در جامعه و واکنش میشه؟ بیاید در سر همین 300,000 زیایی بگیم که شما از روی چی گرفتید در این 300,000 زیایی را و چرا چنین فکر میکنید که در تاریخ 300,000 زیایی هست؟ چون سخن درباره بعضی حرفای من شد، من یک گپ دیگر هم اینجا شهرداری هستم که بعضی ها همین تحولی که در فعالیت من شد بدرقه کردن به اتفاق نویسندگان نوشتن. بدرقه شد. من برای میخوام همین روشنی اندازم که اتفاق نویسندگان برای من جای بیگانه نیست. شعر برای من جای بیگانه نیست. در سالهای 92 مالی کودک بودن، دانشجو طلبه مکتب بودن، شعرهای من چاپ میشد. در تو کورس اولی دانشگاه ملی بودم، استاد بازار صابر هم استاد گل رخسار در یک سال هر دوشون با شعری من مقدمه نوشته، همچون آینده شعری خوبی توجیه گفته معرفی کرده بودن. یعنی در اتفاق نویسندگان ما احساسی بدرقه شدن نمیکنیم، بلکه مردم تاریخ نمیدونند و این برداشتی مردم. من چه که اتفاق نویسندگان یک جای بزرگ است، یک روحی ملت اونجا است. اونجا همین شما تصور میکنید که همین یک اتفاق نویسندگان دو قهرمان ملی داده است، استاد عینی، استاد ترسوزاده. اونجا قدمگاه عینی و ترسوزاده و لایق و بازار صابر و قناعت، و برای همین در اتفاق نویسندگان هم میشه به ملت خدمتی بزرگ کرد. اینمی استاد ترسوزاده از همو جا قهرمان شده، از استاد عینی در خانش نشسته همی بزرگی های کرده. بنابراین من از در خانش ششتنامه دیگر فاجعه حساب نمیکنم، میگم که این فرصت است که من اکنون تا 50 سالگی کار و خدمتی دولتی کردم، از فرصتی است که بشینم کارهای جدیتر برای ملت نویسم، فرصت فکر کردم، فرصت وقت را به دستی گفتم سلطانی وقتی خیش باش، وقت در کنترل خود گیرم، کارهای جدیتر. برگردیم به همین موضوع 300,000 زیایی. من میخوام با این سوال پاسخ دهید که این چی است که اینقدر واکنش شد و من میخوام خیلی کوتاه بگید که روی چی حساب میکنید و چرا؟ راستی گپ یک سببی از همین شخصا از شما رنجیدن و به همین برنامه 1 سال 2 سال نامدن همین گپ بود. راستی یک سببی که من از شما کمی رنجیده بودم و او بورو گفته به برنامه نامدم این بود که من شنیدم چند جا شما مخصوصا شما میگه بعضی ها دعوا دارن که 300 زیایی داریم. 300,000 زیایی 300 میگفتن ما رنجیدیم. 300,000 چگونه چه در نظر داره؟ ببینید اونجا دقیقاً گفته شده است ما 300,000 نفر داریم که با کار فکری، فرهنگی، علمی، تحقیقاتی، تربیوی، روحانی مشغولند. یعنی می 300,000 نفر این چه حاصل میشه؟ ببینید ما فقط 130,000 نفر معلم مکتبی میانه داریم. همین وزیر 130,000 نفر معلم، این شغلش که شغل زیایی است. خب دوم ما حدوداً 50,000 نفر کارمند ساحه علم و تحقیقات و مکتب‌های عالی داریم. ما حدوداً 20,000 نفر خدمتچی دولتی غیر نظامی داریم در اداره و وزارت ها. این 18,900 نفر خدماتی اگنتی خدمت دولتی همین 6 ماه اعلام کرد که 19,000 چند کارمند دولتی غیر نظامی داریم. ما قریب 50,000 نفر کارمندای ساحه فرهنگ و هنر و کتابخانه ها و مؤسسه و کلوبا داریم. شما بینید که در مجموع یعنی 300,000 نفر هست که در نقش زیایی، کار فکری، کار علمی، کار تحقیقاتی، کار ایدئولوژی، کار روشنگری، کار تعلیم و تربیت ما حدوداً 12,000 نفر دوملو داریم. دوملویی که در مسجد امامن، امام 5 وقته، امام خطیب است، سر خطیب است. در مجموع انا 300,000 نفر. این یک.
اکنون این 300,000 نفرم برای چی گفتم؟ اما وقتی فضای اطلاعاتی را میبینید، فضای فکری را میبینید، شما اگر نام به نام روی خط کنید، شما که 50 نام یابید، ما اگر بسیارترین بلندترین آمارگه 100 نام یابید که در همین فضا حرف دارد، گپ دارد، سخن دارد، موقع دارد. برای ایرادی من این بود که ما 300,000 نفر داریم که به کار فکری مشغولن، به کار تربیوی فرهنگی، یعنی اونو دیگه همون هسته ایدئولوژی همین جامعه اند. به تعریف های معمولی گیم اونو زیاییان از روی نقش، ولی امی یک فایزش در مسئله های ملی دولتی، حفظ منفعت های ملی، حفظ ارزش ها فعال نیستن. پس 300,000 زیایی نیست این خیلی که باشه، پس اون 300,000 زیایی نیست اگر از این فهمش بگیریم، چون موقع ندارن. خب ببینید اکنون وقتی که موقع ندارن 300,000 اگر یکی از تعریف‌های اصلی زیایی موقع داشتن است، خیلی نیست، یعنی موقع داشتن رسالت یک از رسالت اصلیش. پس که موقع ندارن 300,000 زیایی نیست. خب درباره زیایی ببینید همین زیایی کی هست؟ بله چی رسالت دارد؟ همین امروز مخصوصا امروز نیاز داره که همین زیایی چی هست؟ چون که شما هم این برنامه‌تون در مطرح میکنید. بیاین خیلی کنیم یک نفری هست که هنرپیشه است، یا مثلا نقاش خوب است، یا یک نفری است که آوازخوان خوب است، یک محقق خوب است. اینا میتونن دیدگاه خود را درباره زیایی گویند، این حقش است بیزار بگه. ولی شما بیاید از متخصص که تعریفای علمی مفهوما رو میتید پرسید که همین زیایی چی هست؟ بله خب همین من خیلی نگاه کنیم، نه اینکه فکری این درباره زیایی چیه، فکری اون درباره فکر همین علمی، فکری همین. مثلا ما همین کلمه همین زیایی 3 تعریفی مشخص داریم در همین علمی جمعیتی. یکم تعریفی ساحوی تخصصی هست که مثلا در متنای رسمی، در متنای ایدئولوژی سیاسی معمولا استفاده میشه. مثلا همه اونهایی که به کار فکری، فرهنگی، تعلیم، تربیت روحی، ایدئولوژی، یعنی به کارهای غیر مادی و غیر استحصالی مشغول است، میگه قشر اینتلیجنس یا زیایی. این تعریف صنفی و قشریش است. بنابراین او 300,000 از روی این تعریف میشه زیایی. من نمی‌دونم واخوری با زیاییون وجود نمیگه که کی عقلش زیادتر است. کسی که در همین ساحه فعال است یا مدیر است یا نمیدونم چی عنوان داره، او میره به واخوری با زیاییون. یعنی اینجا تعریفی قشری و ساحوی است که زیایی یعنی کسانی که به ساحه غیر استحصالی، فکری، تربیوی، تعلیمی، فرهنگی مشغولند. این یک تعریف. اگر این تعریف قبول کنه او 300,000 زیایی. ولی تعریف دوم که نسبتاً مثلا من جانبداریانم سالم تر است این است که مثلا زیایی یک شخص است که یک چند نشان دهنده دارد. سو مشخص. یکم تحصیلات بلند استانداردی دارد. یکم یعنی که علم، معرفت داره. این بنیاد زیایی به سواد نمیشه. یکم تعلیمات. دوم نظام ارزشی معین را اعتراف میکنه یا پابند است یا پیرو است. مثلا اخلاق ملی میگیم، اخلاق کمونیستی است و اخلاقی دنیوی است. یک معیارهای معنوی اخلاقی هست که او در فضای او مثلا پایبند است یا حداقل از اونها پیروی میکنه، اون را نشر میکنه. دوم اخلاق است. سوم جهانبینی جمعیتی، یعنی که زیایی کسی است که امی زمان باید شناسه. پیغمبر چی گفتن؟ کسی که زمان نشناخت جاهل مرد. یعنی اون زمان رو باید شناس که امی کدام زمان است، چی روند است، چی خطر است، چی مسئله است. و اگر امی 3 تا جمع کنیم انو گپ شما میشه. علامت 4 زیایی داشتن موقع مستقل شخصی و جمعیتی. هم موقع مستقل شخصی چی به وجود میاد؟ ببینید اگر امو 3 علامت اول گفتیم، ببینید یکم دانشی یا که چی بگیم تخصصی، دانش و تخصصی کافی داشته باشد، این یک. دوم اخلاق و ارزش‌های کافی در پابند باشد. سوم جهانبینی جمعیتی داشت. هر 3 جمع شد
بعد موقعی شخصیتی شکل میگیره. اما اگر این سه پایه نیست و موقعی شخصی داره، موقعی یک موقعی پوچ بی ارزش است، موقعی غیر تخصصی و یا احساس است. ما انا که سیوم تعریف سیوم که با شما نزدیک است و برنامه شما با برنامه ممکن اند شما چیزی دیگه با برنامه باشه، شاید با شخصی علایده نزدیکتر باشه. انا تعریف سیوم از زیایی هست که خیلی معروف، این تعریف دیسیدنتی است. دیسیدنتی به این معنی که در این دوره شوروی، در دوره مبارزه ضد استعمار، هم خیلی یک مود بود، یک ارزش بود که همی با حکومت، با نظام، با سیستم، با هر چی ترتیب و قاعده و چارچوب است مخالف بودن. زیایی یک ابرزی غیر استانداردی، انسان اعتراضگر، یاغی، سرکش، نظام ناپذیر. و اگر زیایی مثلا همین گالستوک نبنده، موی سرش تا کتف مونه، فوتبال کپ پوشه، بروکی جینز پوشه، این زیایی. حکومت حقارت که این وزیر خر، این وزیر گوگویه میگه این زیایی، این بزرگی شبین. انه یک ابرزی زیایی تخریبگر است. این اگه چی نمیوفره، این همین تنقید میکنه هیچ نمیپسنده. در دوره شوروی سالهای 80 در مخالفت با نظام SSR انه تفکر شکل گرفته بود. مثلا میگفتن که ریش اعتراضی میماند. سالژنیتسن مثلا چرا ریش میماند؟ و اگه اعتقاد دینی نبود، ولی ریش اعتراضی. مثلا به اعتراض گالستوک نمیبنده، به اعتراض کاستوم نمیپوشه، به اعتراض موی سرش دراز میکنه، مثلا به اعتراض چکوروی دیگه. این ابرزی زیایی دوره پسا استعماری است، ولی واسه که دولت خودت است، دولت ملی است. مخالفت با ما میتونیم با کمبودها، با پروبلم ها مخالفت داشته باشیم، با ناعدالتی مخالفت داشته باشیم. یکی دولتی ما، کشوری ما. بنابراین من در نهایت اگر گویم، در نهایت که زیایی حتما یک ابرز اعتراضی و یاغی و سرکش و خرابگر نیست. زیایی مسئولیت پذیر است. زیایی در برابر ملت کشور جوابگری داره، بخش از کار به دوش میگیره تو. ولی همون من اگر خلاصه کنم، تعریف دوم برای من پسند است. یعنی یک آدمی معتدلی دارای تحصیلاتی بلند، ارزش‌های بلند و جهانبینی معاصر که در نتیجه یک موقع شخصی آگاهانه در او شکل گرفته است. اما یک زیایی است. از این تعریف دوم شما بگیرم، اگر زیایی این موضوع تاجیک رساله خودش به طوری باید شد انجام داده است، یعنی مسئولیتش در برابر همین ملت، در برابر کشور انجام داده است اونها، و شما چی نظر دارید به همین موضوع؟ این تعریف دوم بیا تعریف یکم و سوم من نمیگیرم. من تعریف یکم و سوم هر دوش افراط است. همین تعریف دوم گرفتیم، همین مسئولیتشون در برابر ملت، در برابر کشور. مسئولیت و رسالت اگر گویم، همین هر زیایی اگه من گفتم که من مهندسی ساختمانم، همین همه گپای من 1 2 3 4 5 6 رقم داره. زیایی یک انسانی آگاه گفتیم، دو رسالت داره همزمان، هم پرالل میره. دو رسالت، یکی رسالتی کسبی، یکی رسالتی ملی. رسالتی کسبی چی است؟ گفتیم که صفت اولش چی است؟ اختصاص بلند. یعنی که یک معلم خوب، معلم است باید معلم خوب باشه، دکتر است دکتر خوب باشه، مهندس است مهندس خوب، عالم است عالم خوب، در اون ساحه خود صمیمانه کار کند، پیش برد، اختراع کند، رشد دهد، شاگرد تیار کند، تربیه کند. او رسالتی کسبیش است و او حتما باید در سطح بلند اجرا شد. کسی رسالتی کسبیش درست نمیکنه، او گپای کلان سیاسیش او هیچ است و در جای خالی میره. بنابراین یکم رسالتی کسبی. اگر آوازخوان است، بهترین آوازخوان زحمت کشد، مهنت کند، کسبش آموزد. ژورنالیست است، بهترین ژورنالیست. خب این رسالت کسبی. ولی رسالت ملی چی است؟ اما در برابر این رسالت کسبی، زیایی از یک آدم معمولی با این فرق میکنه که او گفتم روندهای عمومی درک میکنه، سود و زیان جامعه و ملت درک میکنه، در اوجا نیز رسالت داره. مثلا در برابر سرنوشت ملت، سرنوشت فرهنگ، سرنوشت زبان، سرنوشت اخلاق، سرنوشت دولت، ولی نمیگم حکومت، دولت به معنای کل، این یک رسالت داره. انا که جای ضعیف زیایی ما حاضر ادمی دویومش است.
یعنی مثلا ببین یک حافظی کرده گشت است که حافظی خوب است، ربابی بهترین میخره، دوتاری بهترین میخره، او خبرم نداره که چی گذشته است. یک روز میگه طالبان اومدن ربابش میگیره میشکنه، تمام. یعنی یک حافظی خوب، یک عالمی خوب به علمش مشغول، یک معلمی خوب به معلمیش مشغول، خبر ندارد که جامعه چی شده استاده، چی تهدیدا است، چی. بنابراین اگر در برابر رسالت کسبی، حالا البته اگر صحبت تخصصی شود با رسالت کسبی هم خیلی مشکل داره زیایی ما امروز الکی سطحی کسبی هم خیلی پایین آمده دیگه شما میدونید. ولی اگر در برابر رسالت کسبی رسالت ملیش هم درست اجرا کند، این فضای باید زیایی سازه. حتی دولت، حکومت، قشر اداری از زیایی پیروی کنه، باید زیایی معیار سازد، ارزش سازد، محیط سازد که هم خلق، هم عامه، هم صاحبکار، هم دولت مدار در اون محیط ساخته او زندگی کند. بنابراین زیایی انمی رولش از دست دادگی. خود شما خودتان رو زیایی میسوبید؟ خودتان شخصا خودتان و رسالت شما چی است مشخصا؟ خب ببینید زیایی من میخوام که جدی گویید که مثلا خودتان از زیایی میشناسید با کدام دلیل و رسالت اصلی خودتان در چی میبینید و چی است امروز و در سیمای شما ما قیاس کنیم اونایی که شاید خودشون از زیایی میدونن. نه ببینید اکنون من من هم زیایی هستم هم نیستم. چرا نه طبق تعریف اول، چون کاری من کاری فکری است، کاری تربیتی است، تعریف اولی افراطی است، تعریف دیگه افراطی است. نه کاری تحلیلی است، کاری تحلیلی است، کاری فکری است، کاری تبلیغ است، کاری تربیت است، کاری اندیشه است، کاری اعتقاد است. برای همین از همین تعریف من زیایی داخل میشم، همچون قشر. آخه من پابل نکنم، استحصال نکنم، برای میگم. اما لینینم که زیایی ها را یک گپی سخت گفته بود و معناش این بود که چون از نگاهی صنفی وجه صنفی استحصال کننده مهم بود کارگر و دهقان، برای من گفت که اینا چون چیز تولید نمیکنن، نعمت مادی نمیآفرن، هم خیلی گفته بود. بنابراین ما از همین نظرش نعمت مادی نمیآفریم. این زیایی از روی نوع فعالیت گیم ما هستیم، ولی از روی سطح که و ارزش‌های بلند و اخلاق بلند و جهانبینی بلند، زیایی استاد عینی بود، استاد ترسزاده بود، استاد غفور بود، آسیمی بود، استاد دینارشوی بود. شما اینا رو میدیده، اینا هم شخصش نازنین و بلند بود، هم اخلاقش، هم گفتارش، هم افکارش، هم در اختصاص خود استاد بود. بنابراین انا او سطح حالی ما به سوی باید حرکت کنم. همین روحانیش میتونه زیایی باشه؟ شخصانی که روحانی هستن میتونن زیایی باشن یا نه؟ این مثلا فرق میکنه از زیایی بودن؟ روحانی به چی معنا؟ به معنی که داملا باشد، نمیدونم خطیب باشد، نمیدونم قاری قرآن باشد، نمیدونم هر چیزی که در تخصص دینی، دیندار باشد. به هر صورت دیندار به معنی مکتبیش فرض کردیم، گذشته از مکتب و مدرسه. خیلی ببینید، یکم که درباره دیندار مکتب گذاشته باشد به اندیشه من. زیایی میتواند هم دیندار باشد هم بیدین. یعنی زیایی میتواند یک نفری با ایمان و دین باور باشد، میتواند یک آدمی مثلا دنیوی باشد یا جهانبینی دنیوی داشته باشد. این معیاری اساسی نیست، بلکه مهم این است که همون دینداریش متعصبانه نباشد، دینداری رادیکالی تندروانه نباشد، دین و اعتقاد دیگران رو محکوم نکند، انکار نکند، همزیستی انسانی و بشری رو قبول داشته باشد. و اگر همین خیلی یک دینی معتدلی، آگاهانه، عقلانی داشته باشد، او به زیایی بودنش هیچ خلل نمیرسه. مثلا من فکر میکنم اگر مثال گیریم که همین عارفان ما، عارفای بزرگ ما، بهترین زیایی ها اینا بودن. اینا اومده در همین نظام فکری، در نظام عملی، در نظام اخلاقی، همین تضادی ساخته دین و دنیا و دینداری و بیدینی حل کردن. مثلا همین بخصوص همین، اگر من بسیار در این موضوع علاقمندم، رویه نقشبندیه. رویه به نقشبندیه اومد به همین حد رساند که گفت که دل به یار و دست به کار. یعنی در این زمان ایمان داشتن، دل به یار بودن با دست به کار بودن با هم جمع کرد.
دل به یار و دست به کار، یا که رو به خلق و دل به حق. یا که مثلا چخیل بود یک تز سیومش بود که سفر در وطن، خلوت در انجمن. شما در انجمن ششته، این مانعی نیست که با خدای خود خلوتی داشته باش. بنابراین همین تصوف ما، فرهنگ ما همین مسئله را حل کردگی است. کسی که ولی تضاد چیز میکنه که دینداری و زیایی بودن این دو چیزی ناممکن است، تجربه عرفانی ما را بینه، ملت ما، گذشتگاه ما میره حل کردن. بنابراین اینجا چی است؟ دین همچون دنیای باطنی شخص، همچون نظام معنوی برای زیایی گاه نه تنها خللگاه برتری هم میشه. مثلا اگر من یک دو تجربه رو گویم، شما بینید امی امام غزالی گفته بود که من اگر یک شمشیر تیز داشته باشم، همی بغداد در یک روز مسلمان میکنم. در نماز شام همش قطار میشه همی شمشیری مرا دیده. این تطبیق شریعت هست. نه که من فعالت نمیتونم که اینا همش مسلمان میشه، چون مسلمان شدن و مومن شدنی او یا معرفت هست. بگذاریم از بحث زیایی، چی موضوعهای شما با چی نفرنگاره که امروز صحبت میکنم بیشتر درباره همین افراطگرایی دینی، چون به این موضوع هم رفتیم، یا اکستریمیسم بیشتر صحبت میکنن. این یک چیزی نمیدونم تخیلی است یا تهدید واقعی است که برای ما تهدید میکند. و اما بجز همین تروریسم، اکستریمیسم که شما زیاد در سخنرانیتون میگین دیگر کم بوده ندارد این جامعه، یعنی دیگر مشکل است. مشکل اصلی ما همین افراطگرایی و تروریسم است. یا خطر است و خطر جدی است. ببینید دو مسئله است. مثلا یک نفر اقتصادچی، اقتصاد شناس صحبت میکنه و میگه که مثلا قرب پولی خیلی شده است، اگر روادی خیلی میشد، اینفلیاسیون چی میگیم، تورم میشود، او در ساحه خود نظر داده است. او را نمیشه پرسید که بغیر همین اینفلیاسیون دیگه مسئله نیست. میگه که این تخصص من است. انا که من درباره افراطگرایی، افکار دینی، تهدیدهای موجوده صحبت میکنم، از اینکه یک اختصاصی من دین شناسی است و سیاست شناسی دم این مربوط است. امروز افراطگرایی همچون تفکر، ولی من نمیگم کدام حزب کدام گروه، همش این یک نوع جهانبینی است. جهانبینی افراطی یعنی جهانبینی که دین را همچون یک واسطه سیاست، همچون واسطه ایدئولوژی مطرح میکنه و دین اخلاقی و معنوی و عرفانی و تربیوی و ایمانی که ما داشتیم از او خبر نیست، بلکه یک دینی ایدئولوژی سختگیری خشینی سرکوب کننده رو مطرح میکنه و دینی ضد ارزش و ضد تمدن رو اونا مطرح میکنه و به جامعه ما هم تهدید داره. این یکی از بزرگترین تهدیدها به هستی هم دولت هم ملتی ماست. چرا مثلا من شخصا به افراطگرایی این گونه با حساسیت مناسبت میکنم؟ شخصا من مثلا من از روی همه تحلیلی هم دو چیز هست. یکی خودی مواد خودی اونو که در نظام نامش، در آیین‌نامش، در خریطش، در سایتش، در سامانه اینترنتیش چی نوشته، چی گفته، مبالغش چی میگه، ایره میدونیم. این یک. دوم تجربه می جهان، اون چی در لیبیا گذشت، در سوریه گذشت، در عراق گذشت، در افغانستان، در اون بری دریا گذشته ایستاده است. هم میره جنبس اگر کنیم، ما میگم که ما در شناخت افراطگرایی باید به یک متدی دیگر گذاریم، چون که ما جامعه ما عادتاً یک تصور دارد که امی افراطگرایی یک خطری فیزیکی باشه، مثلا بیاید شاید ترتیبات جمعیتی رو برهم زنه، یا که بیاید اگر چی میگیم یک اونجا رو میترکانه، یک اونجا جنگ میشه. این یک ظاهری قضیه است، اما تحلیلای همون دو چیزی که گفتم نشون میده که افراطگرایی دو خطری کلان دارد که ما باید انو رو بینیم. یکم بگیم که افراطگرایی پیش از همه به دولت، به هستی دولت مستقل ملی ما تهدید داره، چون که در نظریه او بودن دولت ملی مستقل درست نیست. اومده است نقشش گفته است، خریطش کشیده مونده است، این خیلی خریطش دویش در سایتش گذاشته است که من دولت جهانی خلافت میسازم. در اونجا نه نامی تاجیکستان است، نه نامی ازبکستان است، دولت ملی نیست. او تاجیکستان ما رو همچون یک
قشلاق دوردست خلافت خود در نظر گرفته است و همین نظریه آورده است. پس چقدر ما میگیم که خطر نیست؟ یعنی خطر اول این است که او دولت ما رو همچو دولتی مستقل موجوده در نظر نداره، او را حذف کرده از معامله، یعنی گیم از بین میبرد. دوم، او تمام نظام ارزش‌های ملی ما رو قبول نداره، نه تاریخ ما قبول داره، نه نام‌های ما، نه فرهنگ ما، نه زبان ما، نه عرف و عادت، نه جشن. یعنی ببینید با یک نوروز چقدر جنجال است، با یک نام‌های تاجیکی چقدر جنجال است، با زبان ما، با فرهنگ ما. بنابراین ما میگیم آمدن افراطگرایی یعنی نابود شدن هویت ملی، ارزش‌های ملی، داشته‌های ملی. حوزی وقت‌های آخر ببینید با ادبیات ما هجوم شده است که از مولانا رومی و از عطار و سعدی و حافظ و بیدیل و جامعه هم شمیره حکم داده است که این مکروه، این بدعت، این ممکن است. یعنی این هجوم به فرهنگ ما، هجوم به دولت ما بود، هجوم به فرهنگ ما. این دو چیز اگر جمع کنه یک زیایی که امروز اگر خطر افراطگرایی را نمیفهمه او غافل است. برای همین افراطگرایی معنیش نیست که با یگان حزبی معین، با یگان گروه معین در جنجالیم. اینجا با یک هجوم بزرگ تمدنی رو برویم که مثلا زیایی ما اگر همین را درک نکند، این ببینید زیایی افغانستان چخیل در سمالیا در هواپیما چسبیدن، در بالونوی هواپیما چسبیدن که از اینجا ما را برید. انا همین روز میبیاد. فقط با گفتن همین بحث افراطگری و تروریسم دیگه دولت این کمبودی ندارد. شما فکر نمیکنید اون کمبودی‌های دیگر رو شاید عامل شود که این دولتی مثلا ملی را از بین برند؟ ما دیگه کمبودی باید نگیم. مثلا در این بخش تعلیم و تربیت و معارف و کتاب خوندن همین اگر شما نه فقط با تروریسم اکستریمیسم برای ما خطر داره. ببین خیلی میگم، من گفتم که اختصاص من همین است، من همین رو میگم. باز یک معارف شناس از منبر همین فقط من از منبر بیرون فقط فکر میکنم که همین کشور دا فقط داریم ما پرابلم افراطگرایی و تروریسم. دیگه این کشور هیچ مشکلی نداره. گوش کنید ببینید، همین کشور یکی از مشکلات اساسیش در حقیقت همین نظریه افراطگری یکیش. ولی مثلا من گفتم یک اقتصاد میاد وضع اقتصادی تحلیل میکنه، او میگه که در اقتصاد چه مشکل است. یک نفری فرضاً نمیدونم دکتر میگه که وضع سوهای تندرستی همین است و همونو در سوهای خود گفت دادن. من نمیبینم مشکلات طب بگویم، همچون شهروند منم مشکلاتی رو میبینم میگویم، ولی من همچون متخصصی سوهای طب نمیتونم بگم که همین مشکلاتی سوهای طبی ما حوزه در کجاست. ولی در مسئله افراطگرایی این اختصاص من کتابی که من یک بار به کتاب اگر گذارم، من کتابی خطر گروه افراطگرایی همین جمان همچون یک رسالت ملی برای ملت ساده کرده نوشتن که همین خطر در چیست، همین خطر از چی عبارت است. بنابراین ما این خطر رو نه همچون یک نظریه یا علم، بلکه یک چیزی که من از دریا اون طرف نگاه کردن کافی است که شما ببینید چی گذشته است. منتقدین شما چی میگن نسبت به همین نوشته و مثلا به همین کتابای شما؟ میگن عبدالرحمن با همین نوع سخنرانی ها، با همین نوع گفتناش یک نوع افکار مردم میخوان از مشکل ها روزمرهشان دور کنند. شما با این نظر انتقادی چی فکر دارید؟ این یک نظری ساده لوحانه همین است. مشکل همین است یک شوخی چه دور که ما به این نزدیک کرده استاده چه دور میکنه. یعنی شما ببینید یک حاضر چیز ببینید حال درباره رسالت زیایی گفت. من رسالت خود کرده استادم چون که ما گفتیم که یک رسالت کسبی است. رسالت کسبی من همیشه کتابام اینه که نوشته ها اینه کارا. رسالت ملی یعنی مشخصا این کارا که شما انجام دادید برای نه رسالت ملی اینه چیزایی که میگم. ولی ببینید باز آداب تخصصی هست. آخه من مثلا درباره مهاجرین اینه میگه گفتم میتونن که حیف که همین میلیون نفر مهاجر است، حیف که شرایط کار در داخل است. این را گفتم میتونم. ولی این که چرا کدام امیدها چی است، این کار یک متخصص جامعه شناس است، کار اجتماعی شناس است. اما ولی ما عادت شده است که هر کس در همه موضوع گپ میزنه. یک کس آداب تخصصی رعایت کند او را احترام کردن در کنه که تنقید کردن در کنه که در همه موضوع گپ نمیزنه. فقط دولت میگید و در همین برنامه چند بار از این کلمه استفاده کرده که زیایی وظیفش دولت حفظ کردن است، ما وظیفمون دولت حفظ کردن است. خود چرا درد شما چی است نسبت به این دولت؟ من اختصاصم سیاست شناس، من دیپلم من نخریدم.
نامزدی من از کجای نخریدیم. اینم عینک من نمره -7 است. من مرده 6 تا نوشتم. 100 کتاب خوندم تا همین کتاب داشته شده. خب من متهم نیستم، یگو منفیت ندارم، بلکه من از روی اختصاصم فریاد کردم که دولت چرا؟ دولت حفظ کنید. مثلا بینید یک ویروسی کرونا ویروس آمد، یک طبیب میبرد میگه که چی؟ ویروس آمد است، احتیاط کنید، ماسک پوشید، در خانه شینید، فرزنده احتیاط کنید، میکشد. انا گپی رو باور کردیم، ماسک پوشیدیم، نجات یافتیم. چرا سیاست شناسی کسبی که آخه سال عمری همین کار کرد میبینید میگه ای بچه مسئله رقم 1 دولت است، با من چرا کمبودی نمیگیم؟ آخه چون که دولت در نوک موی ایستاده است. چخیل ببینید من ایره چخیل بفهمم. یکم همین در 100 سال اخیر، در همین 100 سال اخیر حدودی حکومتی سیاسی تاجیکان 100 برابر خرد شده است. 100 برابر. جغرافیایی که تاجیکان هم چون ملت بران حکومتی رسمی سیاسی داشتن 100 برابر خرد شده است. یعنی آخرین دولت ملی کلان تاجیکان دولت سامانیان گرفت حدودش 3 میلیون کیلومتر مربع. همین جمهوری تاجیکستان نظیر 3% تریتوری حدود سامانیان است. خب با ساسانیان گرفت 1% است، با هخامنشی گرفت. خب پس ما میگیم که در همین 1000 سال، در 100 سال اخیر همین دایره حکومت و نفوذی تاجیکان در سیاست 100 برابر خرد شده است. یک دوم دایره یا حوزه نفوذی فرهنگ و زبان و ادب و معنویت تاجیکان در همین 100 سال اخیر 10 برابر حداقل خرد شده است. 10 برابر. اینا مثلا همین سال چند است؟ 2023. بگیرین سال 1923 100 سال پیش. این همین ماه گذشته شاعری بزرگی، شاعری بزرگ هم نبوده، یک شخصیت ادبی مشهور بخارایی، اسد گلزاده بخارایی گذشته شده. اسد گلزاده بخارایی در این مصاحبهش میگه که همین در بخارا 2 شاعر تاجیک است حاضر، اگر من مرم 1 تا میماند. گفت خیلی مردن او کس. این سخنی او کس، ما رفته شاعرای بخارایی حساب نکردیم، این سخنی او کس. خب انا کبین 2 شاعر تاجیک بود در بخارا. استاد اینی سالی 1925 وقتی کتابی نمونه ادبیات تاجیک نوشتن میگه که در بخارا 2000 شاعر تاجیک است. این نمیگنجه در این کتاب، ایره چند تا مشهور شمینسین دیگهش به تذکیرها میگذارن. پس همین 100 سال پیش همینجا 1000 شاعر تاجیک بوده است، حوزه 2 نفر. پس میگه حوزه ادبیش 1000 برابر خرد شده است. اینم خیلی 100 سال پیش هندوستان زیر تاثیر زبانی تاجیکی بود، پاکستان هم خیلی بود، آسیای مرکزی پر را حوزه حوزه خشک شده رفت، آمده است مانده است منحصر به اینجا. با شمال افغانستان هم این 2 سال اخیر در حوزه خراسان با قدرت ای طالبا آمد که او مثلا زبانی تاجیکی، فارسی، فرهنگی ما، عرف و عادتای ما، محیط زندگی تاجیکانه تنگ کرده شده. انا که بینید در نتیجه این دوم نشان دهنده. سوم نشان دهنده خودی نفر یا اهالی تاجیک در این جهان در این 100 سال اخیر به جایی که زیاد شد چند برابر کم شد، برای که در آسیای مرکزی قریب 20 میلیون تاجیک منهدم شد یا چی اینا میگن که اسیمیلیت شد رفت. خب انا که در نتیجه اگر شما همین آدم عامی منظره رو میبینه، آدم متخصص روند میبینه، بیا روند ببینیم. اینم یک ترمه همینجا هست، شما هر هفته میگذره میبینه کم ماه مرد کلام بود، اپریل قشد، مای قشد، اینا خیلی میگی در ماه ایونی قمونده است، میگی ماه آگوست اوجه تمام میشد. شما روند میبینید. این همین تاریخ و وضعیت تاجیکان همچون روند بینه در همین 100 سال اخیر 10 برابر کوچک شده رفته است و امروز تاجیکا 1% حدودی جغرافی و ملی تاریخشون در دست دارن. برای همین من چی میگم که ای برادر، ای دلیر، میگم مثال همین تاجیکستان آخرین جزیره، آخرین پاره، آخرین همین جایی است که تاجیک هم شد ملتی صاحب دولت رسما حکومت داره. این ممکن در شمال افغانستان تاجیک هستن اونا حکومت ندارن. بنابراین این آخرین جایی است که
توجیک همچون ملت حکومتی رسمی سیاسی داره و آخرین جویسکی چی است؟ توجیک میتواند امو ارزش‌های خود، زبان خود، هویت خود، ملیت خود، هستی خود را حفظ کند. بنابراین جمهوری تاجیکستان هم 1% ماندگی، این آخرین شانسی تاجیکان است، آخرین شانسی تاجیکان برای داشتن دولت. فما از نمی رو من میگم این اگر یک تحول دیگری تاریخی شوه، یک غفلت دیگه شوه، همین 1% هم میره. این همین 1% هم از بین روه. شما میگی نمیره، نه چخیل 99%ش رفت، همینش هم میرد. یک تحول دیگری تاریخی شوه تمام. بنابراین همین جمهوری تاجیکستان آخرین شانس، آخرین یادگار، آخرین امکانیت انا میره حفظ کردن در کار. مسئله رقم 1 تاجیکان از دولت است. انا که دولت که حفظ کردی در درونی و هر کاری میکنی بکن، دنیاویش میکنی، دینی میکنی، دموکراتی میکنی، لیبرالی میکنی، سوسیالیستی میکنی، کمونیستی میکنی، در داخلی دولت میشه این کارا کرده. بنابراین من همین به خدا که هم خیلی گابزن به خاطر این دولت هیچ منافع نداره، شما یگان منفعت دیگه نداره از این سخنرانی که فقط دولت میگه. ببین من مثلا حتی همین خیلی همین مسئله ایروی تخصصی، ایروی موقع ملی، ایروی موقع شهروندی، همین خیلی وای همین گرفتار یا که میگم غرق شدگان که میخوام در همین کوچه یگان کس گذشته ده همین من کنم بگم ای بچه ایست همیجا، میدونی که همین دولت آخرین شانسی توی، میدونی که همین جمهوری تاجیکستان حفظ نکردیم تمام، تو چیکو کار شدی برای یک آدمی راهگذر میخوام من کنم بگم ای برادر این همین تاجیکستان آخرین. بنابراین منفعت داری چه؟ چرا منفعتم؟ چون منتقدان شما که بعد شما نظر دیگر دارن، مخالفان شما میگن که این همه چی منافع داره که میشه درباره دولت و حکومت گپ میزنن. چه منفعت؟ ما منافع داره بله منافع ما این است که همین دولت حفظ شه، ولی اگر منفعت شخصی باشد، منفعت شخصی و مالی و نمیدونم چیز دیگه من سخنرانی که میکنید شما مثلا گنرار میتونن به خاطر که اینقدر دولت میگید، ملت میگید، پول شما خیالی است. نه خیالی نه، چون این نظری مخالفان شما. ببینید اولش که همه کی باشه که مخالفی من باشه، من یگان حزب سیاسی، گروه سیاسی، جانب سیاسی، خب نظر دیگر دارم، کاش باشن مخالفان اندیشه. خب ببینید در این باره به مشخص کنیم که یکم اگر منفعت شخصی گویم، من اینا به خدا قسم میخورم که همین فعالیتی من پورا به ضرری شخصی پورا چخیل چون که یکم اینقدر نیرو صرف میکنیم، اینقدر گپ میزنیم، یگان فرهنگی یک سوم دادن نیست خیلی کرده. شما هیچ گنرال نمیگیرید؟ من ممکن 4 سال از یگان معاش دولت هیچ وقت نگرفتم. 4 سال این همه سخناتون به پول است. به پول چخیل. مثلا ما از می جمع خزه میریم کیم کدام رایونای دور گپ میزنیم میایم، مثلا خیلی یک پیاله چای میکنن، یکی خیلی حالت یک بار در می اسفره من گنرال دادن در اسفره در خوجان، لیکن من 99% حالت یگان و خیگان چی نمیته. این جامعه ما دا با کی پول میتیم؟ با ارتیست، با مولا. مثلا ما همراه یک حافظ رفتم در همین استخوان‌های ملی، من 1 ساعت گپ زدم، آی ته دیل من به خدا گپ میزنم که امین اگر ادبی کردگیم امین دیل ما روی منبر مونده گپ میزنم، خیلی ما یگان ساخته گپ نمیزنم، یگان چی نمیخونم، و همین قلبم چیزی است اگر روی منبر مونده گپ میزنم تپیشش همو بیننده بیند. لیکن من گپ میزنم شیشتم، بعدی من او مردک یا فلشکه برآور در همون نوتبوک مونده 2 سرود خوند، او در 2000 سومون دادن. من گفتم معلم خیلی سخنرانی خوب رحمت. من میگم چه خیلی چه؟ میگه او پیشکی دگاور کدگی اینا. پس در من اگر برای این سخنرانی پول میدادن حوز من خیلی سومدور میدادم. شناسای اهل اویلا، خشتبار، برادرو یگانه گپ شونه که التماس خب التماس گپ نزن. تمامی دوستانی من اینا در این نویسنده شاعر علما میگه عبدالله جان التماس گپ نزن، فکری بچه‌ها من مثلا ریسک های را قبول کرده می گپ زدم. وگرنه ببینید اگر منفعت شخصی گیم، من خانه دارم، ماشین دارم، اویله دارم، یک زندگی میانه دارم. ولی ما اگر مشخصا بگم که چی ریسک ها هست، مثلا شما حیران میشه، مثلا شما میگه که یک جامعه آرام چی ریسک هست؟ چه ریسک هست؟ ولی ممکنه خیلی سوال من میگن که ریسک چه؟ مثلا اولین ریسک بزرگ در همین جامعه ما این همین تفکری تنگ خود اهل ضیا هست. این همین
هم کار است و هم کسب است و هم وطن است و یک دیگر دیدن نمیخواه بسیار وقت. مثلا نمیشیناسی تو، لیکن میبینه که تو موافقی، تو شکفته ایستادی، تو گفته ایستادی، حتما یه سیاهکاری میکنه. یا دولت خطر نیست، دولت نه، آدم خطر است. یعنی شخص میگیره بولد یک تومت میکنه، میگیره بولد غیبت. این یک. دوم من این از بس که ما درباره مسئله وحدت، دولت داری، آرامی، ثبات، امنیت، مبارزه با گروه افراطی میگه، این به همه نمیفوره. بسیار همین روزی دراز دارم پیام رسانی من تهدید است. ایش میگه میبیویم میقپیم تا میبیویم میکشیم میبیویم جزاد میتیم این خیلی میکنیم این خیلی میکنیم. یعنی این قدر تهدیدایی حداقل فرضاً فیزیکی هم نباشه، پسیکولوژی هست که روزی دراز میگن. چرا حاضر همین خشیده است که درباره همین وطن گپ زنی کسی در نمیفوره، درباره کوه گپ زنی میگه این طرفداری رژیم است. این من یک شعر نوشتم درباره گل‌های دوشنبه، در تگش یک آدم خیلی بزرگ نوشته است مشهور که گل‌های رژیم رو تعریف کرده. نه گل رژیم باشد. یعنی دیگه این خطر. سوم انا که یک چیز جدی که من میخوام امی صمیمانه بگم که خطر چیست. حالا شما میدونید که 3 کشوری منطقه ورود ما رو ممنوع کرده است. 3 کشوری منطقه شیکار میکند. اینه برایم کتابی موقع تاجیکستان میدونی چی کاراش داره. بنابراین من مثلا همیت نایستاده. منفیتی من این است که یا در امی داخل یا در خارج یک گوشه روم، همون چیزی دارم، خورم، گردم، آرام زندگی کنم. انا منفیتی من. لیکن همین رسالت، همین ریسک به خدا آگاهانه کرده استاده. من این کرته سفید میپوشم، میگم این کفن بشه ممکن. شما هم 2 کتابی که بسیار مشهور است این وقت در اطرافشان گپ است، نوشته است، مقاله است، دیدگاه‌های مختلف است. بعد از همین کتابی آخرانه که نشر شد و یک کتاب بنیادی هم است به فکر من موقع تاجیکستان، یا چرا تاجیکستان کشور تجاوزگر نیست. یا چند جمله درباره این بگید، درباره دیدگاه دولت محور بگید، صحبت خاتمه کنیم. چرا میگم شما این کتاب برای این کتابو گپ زنید؟ چون این کتابو خیلی این وقته اخیر در شبکه‌ها و در صحبت‌ها العاده گفته می‌شود. معرفی کنم همین کتاب. خب ببینید، اگر تشکر می نو به برنامه اساسی برگشته. خب کتاب موقع تاجیکستان این 220 صفحه نو چاپ شد. پیشتر مقاله کوتاه 80 صفحه چاپ شده بود سال پیش. مردم او را میدونن. این تماما کتابی نو است، یعنی شکلی وسیع و کاملی همون مسئله. بعد درباره همین کتاب من 2 سرخط میگم. یکی مضمونش میگم، یکی اهمیتش. مضمون این کتاب چی است؟ این کتاب اولین بار همین بحثی مرزی ما با کشور همسایه قرقیزستان را در اساس تمام حجت ها، سند ها، خریطه ها، ارشیو ها، قرار ها نشان داده است. ما خیلی چیز نداشته. ما همه پر از ایسی وطنداری، وطن دوستی و طرف دشنام میکنیم، گوه سرزنش و تحقیر و نمیدونم شما از کدام قبیله و قوم میگه، لیکن ما سند نداشتیم. سند. بنابراین این کتاب است که مثلا کتابی اگر قیاس کردن درست نیست، مثل کتاب نمونه ادبیاتی تاجیک. اینجا من به یگان دشنام، به یگان قرات، هر ورقش حجت، سند، خریطه، دلیل از همه ارشیوهای روسیه، تاجیکستان، ارشیوهای خودمون. این کتاب است که همین مسئله سرحده به طوری نبینید هر 1 سال تحولش آورده. در نهایت دقیقا نشان داده است که مرزی ما کجاست، حقی ما کجاست، حقوقی ما کجاست و چرا ما تجاوزگر نیستیم. چون که این زمین قانونا زمینی همین کشوره تو حاضر. این ماهیتش. اهمیتش چه؟ اهمیتش این است که همین کتاب 2 کار کرد. یکم همین بحثی بینی سرحدی از یک محیطی همین همدیگر قورت کنی و دشنام و پروپاگاندا و کاری اطلاعاتی به یک گفتمانی معناداری حقوقی تبدیل کرد. این یک. ولی کاری از همه مهم این که همین کتاب
جانب همسایه را در حالت غیر قانونی قرار داد. یعنی این کتاب به 15 زبان ترجمه شده است حاضر، به انگلیسی، به روسی، چینی، قرقیزی، قزاقی، ازبکی، به همه سفارت ها، به همه دولت ها داده شده است. الکی همه میدونن که در این بحث اساس حقوقی چیست، حجت چیست، تاریخ چیست، روسیش هم روسا گرفته. بنابراین این کتاب خدمت اساسیش چی است؟ همین در چارچوب حقوق بین الخلقی و سندهای تاریخی او جانب مخالفه یا جانب مقابله از فضای حقوقی بیرون پرتافت. یعنی او حالی تنها به زورش ایستاده است. دیگه همین برای همه معلوم است که زمین از کیست، حق از کیست. این بسیار کاری بزرگه. ولی اکنون کنی او جامعه ای که مثلا مثل شما ژورنالیست را خونه دو تحلیل نویسه، این ژورنالیست خونه دو تحلیل نویسه. کار کس کاری خود چقدر ما تحلیل نوشتن هم تو تبلیغ میکنیم. ما چون تبلیغگر کتاب میگیم کتاب خوانده شد. برای همین میگم که آیا همین خدمت نیست؟ این نه به حکومت یگان حزب یگان گروه دخل نداره. این ملت رو، سرزمین رو، دولت رو، سرحد رو معین کرده است دو دست. اینا کسی که این باید خوبیش این است که دیگه کسی نمیتونه معامله کنه، چون اینجا همش معلوم است که کجاش از تاجیکستان. بنابراین این کتاب اگر متخصصان خوانند و زبانش ساده است همه خوانند خوبه. موقع تاجیکستان چرا جمهوری تاجیکستان کشور تجاوزگر نیست؟ نوشته ابله راهنما از برنامه کتابخوان توصیه می‌کنیم برای دانشمندان، متخصصان، دانشجویان و عامه وسیع خوانندگان که مایل دارن، رغبت دارن، میتونن کتاب رو از فروشگاه کتاب تاجیکستان دسترس کنند و خوب میشود که هر تاجیکستانی کتاب رو در خانه‌اش داشته باشد و بداند که مرزهای امروز از کجا آغاز میشوند و در کجا به پایان میرسند. کتاب دیگر درباره همین کتاب یک جمله میگم که امروز خوشبختانه همون روند حل مسئله سرحد به یک مجرای نسبتا سالم در آمده است. این خوب است. هر مذاکراتی گروه‌های کاری میشه 10 کیلومتر 20 کیلومتر هماهنگ میشه، خوب است. ولی این خوب است، بسیار مخرسانه، ولی اهمیت علمی تاریخی حجتی کتاب در جای خودش باقی میماند. این یک مسئله دیگه. خب می‌خواستم یک چند جمله درباره دیدگاه دولت محور بگم و صحبت چون درباره دولت هم زیاد گفتیم، شما چند جمله درباره خود این کتاب بگید و صحبت دولت محور چی است؟ ببینید دولت محور یعنی که در همین محور در مرکز اندیشه دولت ایستاده است. من الکی شرحش گفتم که چون برای تاجیکان حالا دولت مسئله رقم 1 است و دیدگاه دولت محور این است که ما هر حرکت، هر سخن، هر فکری میکنیم باید اول ببینیم که همین به دولت ضربه میزنه، دولت رو ضعیف میکنه، به دولت ضرر داره یا نه، منفیت دولت رو خلل میرسونه یا نه. بنابراین دولت همچون معیار. انا وقتی درباره همین که کارهای خدا و اگر بگم، یکی از همین اندیشه های محوری ما این است که ببینید چرا این ضرور است. اندیشه محوری ما این است که مردم ما از سببی که سابقه درازی زیستن در شرایطی نداشتن حکومت سیاسی، من به دولتی نمیگم، حکومت سیاسی بودند، همون حسی صاحب دولتیشون از دست دادن. این بسیار بد است. یعنی ما امین اگر یک تاجیک گیریم که نظام ارزش‌های یک تاجیک، اینا ناموس، ننگ، مثلا اویلا، میمونداری، خشتبور، پهلوانی یا که زبان فرهنگ، اینا شاعری ما برای فرهنگ گیریه میکنه، برای زبان شعر مینویسه، برای یک اخلاق، همه ما جامعه ارزش محوریم. لیکن انمین جامعه به دولت باری کلان شده. بنابراین حاضر من میخوام که دولت را در نظام ارزش‌های فرد جو کنیم که مثلا هم گونه که مادر گفته می سرایی، زبان گفته می سرایی، وطن گفته می سرایی، با دولت هست اون چیزی که بالاتر از همه این همه ایره کفالت میده، همه ایره حفظ میکنه. یعنی یک رسالتی من در می کتاب، یک پیام من همی بود که در شکله یا جدولی ارزش‌های ملی ما کنار زبان و فرهنگ و نمیدونم چی و دولت هم در بالا استه و هر توجیه در کنکی مثلا در خارج است، در داخل است، مخالف است، موافق است، چیکاری هست، باید میره دونه که دولت این مسئله بی بحث است، دولت این ارزش اساسی است. ولی شما ببینید همین یهودی ها
در چی شرایطی باشه، حتی پرزیدنت آمریکا هم باشه وظیفه خود حساب میکنه اسرائیل حفظ کنه، حتی پرزیدنت آمریکا باشه. بنابراین چرا؟ چون اونا در نظام فکری یهودی ها جو کردن که دولت حفظ کردن این نجات ما، این مسئله شخصی ما، این منفیت هر یکی ما. بنابراین هر یک یهودی در کنار این که وای ایمانش حفظ میکنه، زبانش حفظ میکنه، قومش حفظ میکنه، اول وظیفه‌اش است که دولتش حفظ کنه. اگر دولتش از بین رفت او خودش گناهگار میکنه. بنابراین ما هم این کتاب دیدگاه دولت محور میگه که دولت در محور اندیشه ها باید قرار گیره، همچون چتری نگهدارنده ملت. اما از سببی که امی بسیاری از مردم ما، حتی سیاسیون ما، فرق دولت از حکومت نمیفهمند. ول جواب نوشته از اون طرف که نخود دولت محور و حکومت محور باشیم باید یعنی اینجا گپ دوباره حتی باب اول همین کتاب است که فرق دولت از حکومت چیست. بنابراین گپ دوباره دولت همچون کشور، همچون نظام، همچون او خانه عمومی ملت میره. اگر همین را حفظ کنیم بقای ملت ما کفالت، این از دستیم ملت ما هم سرگردان است. بنابراین دیدگاه دولت محور فقط یک کتاب نیست، یک کانسپت، یک پیام، یک محصول فکری تاجیکی است که من مثلا اول در بالای همین عبدالله راهنما نیو یگان اندریف یگان جان لوک می نوشتم، ممکن همه اقتباس می آورد. بنابراین خاراکتر ملی ما باید تحول یابه که همدیگر اعتراف کنه، این کتاب خوانن. من فکر میکنم که یکی از پیام‌های جدی‌ترین محوری من همی بود. دیدگاه دولت محور نوشته عبدالله راهنما و این کتاب رو شما میتوانید از تمام فروشگاه کتاب تاجیکستان دسترس کنید. در آخر میخواستم که شما همچون یک کتابخوان، کتاب نویس، دوستدار کتاب و همزمان که سه فرزندتون در فروغ صبح دانایی سزاوار جای اول گشته بودند در اول این آزمون، یک پیام، یک اندیشه خود رو به بیننده های برنامه کتابخوان بگید و ما صحبت به انجام برسانیم. تشکر. اکنون درباره اون دستاوردی که در فروغ صبح دانایی بچه‌های کتابخوانی ما داشتند، اول به خودی اونا تشکر، چون که از یک عائله، از یک خانواده 3 نفر جای چون تجربه را میخوام مردم بفهمم. بله این خودش برای ما معجزه بود و من اول گشته و برگشته رو بررسی میکنم و یک سری هست که من فکر میکنم پدر و مادر و حالی همین صحبت مرا همچون نماینده خانواده که 3 نفر قولی بیامی آزمون داره همچون یک تجربه بینن، همچون نصیحت نه، همچون یک تجربه. مثلا برای که فرزنده آسان در اوج قولی بیاین نباید چنین باشه که همین اعلان آزمون برای ما تست پول جیدو کنین رفته کتاب خریم بچه تست کتاب خواند در آزمون غلبه کند. مثلا تجربه ما خیلی نبود. بچه های ما از همین خوردی شعر میخوندن، کتاب میخوندن. خانه ما به غیر کتاب چیزی نیست. باز با مادرشان باز مدیری کتابخانه بود و حتی همین کلیسکشون برده در کتابخانه جنبانده به مردم کتاب میدن. بنابراین اینا بچه های کتابخانه از محیط کتاب خسته است و میشینن کتاب میخونن. بنابراین اینا برای آزمون مخصوص تیار نشدن. اینا وقتی در آزمون اشتراک کردن اگر حالی ستایش نشه میگن غلبهشون طبیعی بود، سطح اینا غلبه کرد، چون که اینا این کتابا را همین در 10 سال 15 سال عمرشون خواندن میدونن. من همین محمد جان پسری ما 300 کتاب سپاری در ما آزمون و 3000 بیت خون، همین حاضرم نیمی شب شما بیدار کنه و هم بیت پرسید بازم میدونه، چون که وای خزینه معنوی فرهنگیش است، نه اینکه یک چیزی که همچون بلیتی امتحانی برای آزمون تیار کرده باشه. انا برای همین اگر پدر و مادرها فقط برای آزمون کتابخوانی رو برانند او رو همش یک تجارت که همین کتاب خانیم و 18,000 یا 30,000 یا 40,000 گیریم این خیلی نگاه نکنن و برای معرفت فرزند از خوردی محیط کتابخوان، خانواده کتابخوان باشد، حتی اگر در آزمون پیروز هم نشد این معرفت تمام اون یک خزینه و بچه است. بنابراین اندیشه من برای پدر و مادرانی که میخوان در همین سمت کتابخوانی با فرزندشون کار کنن، اولش که خودشون باید مشغول شون در بری فرزندشون بشینن کتاب قطعی
دوم محیط کتابخوان کنند و این یک روند دائمی، یک جزئی عنعنه یا سنت اون عائله باشه. بنابراین این غلبه یک غلبه پایدار و ماندگار است. ولی اگر برای آزمون فقط خونن کوتاه مدت و بعدی او فراموش کنن و شکست میخوره بچه، اگر آزمون در غالب نآمد بعد عموما از کتاب و کتابخانه دور میشه. این خیلی یک تجربه. خب برای عموما خواننده بینندگان، اگر که برای بینندگان یک سخنی من این است که دولت سیاست نیست، وطن سیاست نیست، وطن حزب نیست، دولت حزب نیست. آدم جانبداری دولت یا مخالفش نمیشه، جانبداری وطن یا مخالف نمیشه. برای همین وقتی که درباره وطن، دولت، ملت، کشور گپ میزنیم، این یک موقع حزبی، موقع سیاسی نیست. با این مخالفت کردن و ایرایی قدر گفتن این نفهمیدن این مسئله است. بنابراین دولت گفته منفیت عمومی ماست. من این وطن رو راستی دوست میدارم. مثلا من وقتی ونج میرم میبینم زیباست، دیگه چی گویم؟ وقتی اشکاشی میرم این بهشتیست، چی گویم؟ وقتی که خاولینگ میرم چنین باد و هوا و فضای سبز، چی گویم؟ میگم اینجا زیباست، اینجا خوب است، اینجا رو دوست داره، اینجا بهشت است. بنابراین سعدی یک بیت داره که میگه که دوستان عیب کنندم که چرا دل به تو بستم، باید اول زی تو پرسید چنین خوب چرایی. خیلی وطن هم خیلی زیباست، این کوه هم خیلی بلند است، این سرزمین هم خیلی بهشتی است، 4 فصل زیبا داره، لاله‌زارش لاله‌زار، برزارش برزار. خیلی وقتی زیبایی ایره میگیم این پروپاگاندا نیست، این یک عشق است. کی میخواد با عشق مرا کنترل کنه که نگید؟ بنابراین عشق وطن سیاست نیست، وطن سرایی سیاست نیست، به معنای مبارزه سیاسی نیست. من میخوام برعکس، یعنی آخرین سخنم این باشه که برعکس نماینده کدام حزب است، کدام گروه است، کدام جریان است، اسلامی است، دنیوی است، حزبی است، غیر حزبی است، جوان است، پیر است، در اطراف همین مفهوم‌های عمومیمون متحد شویم. دولت، وطن، کشور، زبان، ملت، سرزمین. یعنی همه وقت درباره تفاوت‌ها و اختلاف‌ها بگذار، همه گفته شده. خب بگذار من درباره همین اتحاد و پیوند و وحدت و وطن و کشور و ملت گویم، همین صدا هم باید باشه که در جامعه. بنابراین من فکر میکنم که من اگر خداوند قوت دهد، همین رولی همین یک صدای وحدت و پیوند و وطن و ملت و دولت و اتحاد باز بلندتر صدا دادن گیریم. همین قدر رول داره. تشکر زیاد. یاددار که در صحبت با ما بودند حکیم عبدالله رهنما و این برنامه کتابخوان بود. تا برنامه آینده در حفظ و پناه خدا باشید. خدا یاری آورد.